انسان در مقابل طبیعت تا پارت 6 این سریال اومده بیرون، یعنی تا روز سوم، و من کامنت های خوندم و پیامایی دریافت کردم که واقعا پشمام ریخت و تعجب کردم که بعضی از آدما واقعا چطوری میتونن اینجوری فکر بکنن. و امروز قراره که تو این ویدیو به یه سری از کامنت هایی که بیننده ها دارن برامون میذارن جواب بدیم و حتما تا آخر ویدیو همراه ما باشید. نکته‌ای که باید بهتون بگم اینه که بچه‌ها ما توی پارت 1 که شروع چالش هم بود کاملا توضیح دادیم محلی که این چالش برگزار شده مسیر قدیمی کوهنوردا و شکارچیای بومی اون منطقه است و اون مسیری که همچنان داره استفاده میشه. ما سعی کردیم برای انسان همخوال طبیعت، برای همچین چالشی که لوکیشنات ثابت نیستن و یه مسیر رو باید بری، ما سعی کردیم یه جا رو پیدا کنیم که هیچ انسانی نباشه، ولی چنین جایی روی کره زمین وجود نداره. ما هر جا رو می اومدیم سرچ می‌کردیم راجبش، تو نزدیکی یه روستا بوده، یه خونه بوده، یا چه می‌دونم یه چیز بوده که ما نمیتونستیم اون چالش رو بگیریم. تنها کاری که ما کردیم این بودش که این مسیرها توی اوایل تابستون که هوا یه ذره گرمتر هستش خیلی شلوغ‌ترن، یعنی اگه اوایل تابستون برید امکانش هست که هر 2 روز یه بار، هر 3 روز یه بار یه نفر اونجا ببینید. ولی کاری که ما کردیم این بودش که ما اومدیم توی فصلی رفتیم اونجا که کسی نباشه یا اینکه فقط عده کمی اونجا باشن. ما آخرای تابستون رفتیم و آخرای تابستون هم دمای هوا خیلی اونجا پایین‌تره، ولی اینو ما به جون خریدیم. از قبلم به بچه‌ها توضیح دادیم که اگر کسی رو تو اون منطقه دیدید اجازه ارتباط با اون شخص رو ندارید و کسی هم خدا رو شکر چنین کاری رو نکرده، کسی با شخص دیگه ارتباطی نگرفته. اولین کامنتی که خیلی برای من گذاشته بودن این بود که چرا امسال سریال اینجوری گرفتیم. بچه‌ها پارسال نمیدونم یادتون هست یا نه، ولی پارسال ما 8 نفر بودیم، یعنی 4 تا تیم 2 نفره، لوکیشن‌ها ثابت بود، تایم برگزاری چالش هم 5 روز بود. ولی امسال شرکت کننده فقط 2 تیم هستن، یعنی سرجم 4 نفر و تایم چالش 10 روز شده، یعنی دقیقاً 2 برابر تایم چالش پارسال. و دلیل اینکه ما این کارو انجام دادیم این بود که خیلی‌ها پارسال کامنت گذاشته بودن که چالش شما آسونه، 5 روز که چیزی نیست، آدم تا 15 روز بدون آب و غذا میتونه زنده بمونه. کلی از این کامنت ها بود و ما هم گفتیم خب اشکال نداره، بیننده از ما میخوان که ما چالش رو سخت‌تر بکنیم، امسال هم سخت‌ترش کردیم. توی همچین چالش سختی ما بیش از 2 تا تیم رو نمیتونستیم قرار بدیم. دلیل اولش این بود که هزینه‌ها خیلی زیاد میشن و همونجوری هم که بهتون گفتم من چند ماه بود که اصلا از یوتیوب درآمدی نداشتم، هزینه‌ها زیاد میشدن و همه کس تو این چالش نمیتونن شرکت کنن. ما از خیلیام دعوت کردیم که امسال شرکت کنه ولی نتونستن، حالا یا به دلیل تایم یا به دلیل اینکه خیلی‌ها رک بودن گفتن ما میترسیم، دوست داریم شرکت کنیم. سریال قراره که هر سال فرق بکنه. شما در نظر بگیرید که چالش امسال هم دقیقاً مثل پارسال می بود، خب خیلی حوصله سربر میشد. ما تصمیم گرفتیم که هر سال یه چیز جدید ارائه بدیم، یه چالش جدید بیاریم که حوصله سربر نباشه و دلیل این همه تغییرات اینه. سوال دوم، دلیل شکار نکردنمون. اوکی بچه‌ها این سوال خیلی خوبیه و بذارید اینو بهتون بگم که بچه‌ها ما توی اروپا زندگی می‌کنیم. تو هر کشوری که باشید اول از همه برای شکار کردن مجوز شکار نیاز هست که مخصوصا ما که تو اروپا هستیم مجوز شکار نمیتونیم بگیریم، یعنی یه دوره‌ای 3 ماهه داره که بعد برید اون دوره‌ها رو انجام بدید، کلی هزینه داره و به غیر از اون خیلی مسئولیت داره. و هدف ما این نبوده که ما گان بدیم دست شرکت کننده، 2 تا تیرکمون هم بدیم دستش، بگیم خب اوکی برید در رو توی جنگل هر چقدر هم حیوان سیاراتون بود بگیرید، اینو بکشید، اونو بکش، اینو با سنگ بزن. هدف ما این نبوده، هدف ما بقا بوده. شما اینو در نظر بگیرید. سناریوی سریال چی بوده؟ سناریوی سریال این بوده که هلیکوپتر نشسته لند کرده، شما با 9 تا پایه‌ترین تجهیزات یهو اومدی تو دل طبیعت. مقصد مشخصه، تو آیا به مقصد میتونی برسی یا نه؟ و جذابیتش هم به همینه، یعنی شرایطی که تو این سریال وجود داره شرایطی کاملا واقعیه. آدم یهو میره توی جنگل توی مسیری که از قبل نبوده، نمیدونه چی در انتظارشه، فقط مقصد میدونه چیه. دقیقاً همین کاری که ما تو زندگی داریم میکنیم، هیچ کس از فرداش خبر نداره. سوال سوم، سوالی که خیلی‌ها پرسیده بودن، چرا مسیرهای 2 تا تیم خیلی متفاوته؟ اوکی این 2 تا دلیل داره. دلیل اولو که من تو سوال قبلی هم جواب دادم. دلیل اول اینه که بچه‌ها ما یهو وارد طبیعت شدیم و هیچ کس نمیدونه که توی مسیرش چه اتفاقاتی قراره بیفته و تمام تلاش ما این بوده که بقا بکنیم. هدف ما این بود که هم بیننده هم شرکت کننده وقتی که وارد این سریال میشه سورپرایز بشه، ندونه چی در انتظارشه. شرایط بقای واقعی اینجوریه، شرایط شو اینجوریه که شما مسیر مشخصه، میگه آقا روز 5 اینجا استراحت کن، 6 اینجا استراحت کن، روز 10 هم میرسی. و اینکه مسیر 2 تا تیم با هم متفاوت هستن هم دلیلش رو بهتون میگم، چون که شما تا به امروز تا روز 3 رو نگاه کردید و از روز 3 به بعد مسیرها فرق میکنه. هنوز 7 روز دیگه مونده، قرار نیست کل مسیر ما کوهستانی باشه، قرار نیست کل مسیر تیم بتا جنگلی باشه، نه مسیرها 100% عوض میشه در آینده و انسان در مقابل طبیعت همینه. تمام شرکت کنندهایی که شرکت میکنن از قبل میدونن قراره که توی شرایطی قرار بگیرن که از قبل نمیدونن چه خبره، یه جورایی ریسک باید بکنن که این چالش رو قبول بکنن یا نه. انسان در مقابل طبیعت آره یا نه؟ و سریال انسان در مقابل طبیعت همیشه سخت خواهد بود و توی فصل‌های بعدی هم همین جوریه و تمام کسایی که توی این سریال شرکت میکنن واقعا خایایی دارن
شدن به این اندازه. کامنت بعدی که بچه‌ها واقعا منم خیلی ناراحت میکنه به عنوان کسی که این همه تلاش کرده، این همه زحمت کشیده، هزینه کرده، یه همچین سریالی برای شما با یه همچین کوالیتی قرار داده و ساخته، اینه که بچه‌ها خیلیا، البته بلا نسبت شما که مثلا مهران فیفی با همن، معلوم نیست چه اتفاقی میفته فلان و بهمان، و ایده خیلی کمی هم هستن که چه این چیزایی می‌نویسن و ایده زیادی نیستن. بعد بهتون میگم که بچه‌ها منی که دارم یه همچین کامنتی میخونم واقعا خجالت میکشم، واقعا احساس خیلی بدی داره. مایی که ایرانی هستیم، ایران یکی از قدیمی‌ترین کشور دنیاست، فرهنگ 4000 ساله داریم، از نسل کوروش کبیریم. بعد مثلا یه دختر و پسر توی چالشی که بقا هست، یعنی از روز اول دهن آدم سرویس میشه تا روز آخر، که روز آخر دیگه اصلا نمیتونی راه بری، دیگه جونی برات نمونده، 10 کیلو وزن کم میکنی. توی همچین چالش دو تا دختر و پسر هستن. بعد مثلا یه عده کامنت میذارن که آها شما شبا چیکار میکردید، آها شما شب چرا زیر چادرید. واقعا یه همچین کامنتای زشته. من میدونم که اکثر این کامنت‌ها رو کسایی میذارن که واقعا نمیدونم تو چه خونه‌ای بزرگ شدن، نمیدونم چی تو مغزشون میگذره، و میدونم که شمایی که دارید این ویدیو رو میبینید اینجوری نیستید. ولی در کل اینم یه نکته‌ای بود که منو خیلی اذیت میکرد، فیفی هم خیلی اذیت میکرد. حتی یه همچین چیزی گفتم به شوخی هم خیلی بده، چون که من هم خودم توی رابطه جدی هستم هم فیفی، و ما اومدیم یه جورایی فرهنگ سازی کردیم، یه چالش اینجوری گرفتیم که دقیقاً با چالش خارجی‌ها مو نمیزنه. ولی از همینجا دارم بهتون میگم که اصلا این کار قشنگی نیست، و واقعا من بعد از خوندن همچین کامنت‌های احساس خیلی بدی بهم دست میده. کامنت بعدی بچه‌ها خیلی جالبه. یه نفر پرسیده بود که از یه رودخونه رد شدن تو روز دوم این همه دنگ و فنگ نداره که. اوکی بچه این کامنت معلومه کسی که این کامنتو گذاشته واقعا تو همچین شرایطی نبوده. لوکیشن چالش ما قطب شمال بوده، یعنی ما واقعا رفتیم توی قطب شمالی کره زمین همچین چالشی رو گرفتیم. توی قطب شمال دمای هوا فرق داره. تو اون تایمی که ما این چالش رو گرفتیم شاید توی بوشهر، توی اهواز، توی بندرعباس دمای هوا 40 درجه بوده، ولی اونجا دمای هوا بین 0 تا 5 درجه بوده. آب اونجا بسیار یخه. اگه سریال رو دیده باشید میبینید که همه جا مه و رطوبت خیلی زیاده. اگر کفش ما روز اول یا دوم خیس بشه، یعنی اینکه سرمای بسیار شدید توی پاهامون و اینکه کفش ما تا روز آخر خشک نمیشه. و اینا بهتون بگم که سنگایی که تو اون رودخونه هستن بسیار سرن، و اگه پاتون رو بذارید اون سنگ پاتون سر میخوره، و اگه بیافتیم توی آب کاپشن شلوارمون خیس بشه، کفشمون خیس بشه، چالش رو رسما باختیم. پس چرا باید ریسک بکنیم؟ پس باید با احتیاط بسیار زیاد از اون رودخونه رد بشیم، و اینم از دلیل اینکه چرا رد شدن از یه همچین رودخونه بسیار سخته. حالا بریم سراغ کامنت بعدی. خیلی کامنت گذاشتن، مثلا توی پارت 5 که دقیقه 6 شما چطوری از جلو از خودتون فیلم گرفتین. اونجایی که من و فیفی داشتیم از رودخونه رد می‌شدیم، دوربین رو ما گذاشتیم اون جلو، کاشتیم، دوربین ثابت بوده، فیفی همچنان وسط رودخونه بوده. من رسیدم اون برای رودخونه، کوله پشتیمو در آوردم، قشنگم معلومه تو ویدیو که من کوله پشتی ندارم. کوله پشتیمو گذاشتم، دوربینمو گذاشتم، بعد برگشتم وسط رودخونه که کمک فیفی کنم، چون که فیفی کفشش خیلی سر بود. آره یه تیم پشتیبانی همراه شما هست که داره همش از شما فیلم میگیره. خیلی جای دیگه ما وقتی که پیاده روی میکنیم اگه میبینید دوربین از جلو کاشته شده، واسه اینه که یا من جلو بودم دوربینمو کاشتم که از فیفی بگیره، یا فیفی، یا اینکه ما دوربین رو گذاشتیم اون جلو که از ما بگیره. 10 قدم رفتیم عقب، رد شدیم که یه سکانس خوشگل با اینکه انرژی نداشتیم، با اینکه جون نداشتیم، که یه سکانس خوب بگیریم برای شما. و اگه دقت هم کنید میبینید که دوربین ثابته. واقعا آدم یه همچین کامنتایی رو میخونه اصلا پشماش میریزه. بعد تو اون تایم آدم پیش خودش فکر میکنه، میگه که اوکی این همه زحمت کشیدی، همچین سریالی ساختی، بعد یه نفر میاد یه همچین فکری میکنه. خیلی احساس بدیه، چون که آدم احساس میکنه اوکی اگه یه کانتنت آسان‌تر میساختی این همه حاشیه درست نمیشه. کامنت بعدی اینه که بچه‌ها یه نفر کامنت گذاشته بود که شما که گوشی همراهتونه چرا ساعت رو تخریبی میگید. کامنت خیلی قشنگیه و جوابش هم خیلی زیباست. دلیلش اینه که ما فقط چند تا پاور بانک داشتیم که سرجم 100 میلی آمپر حجم باتری داشتن و با اونا فقط باید دوربین رو شارژ می‌کردیم. یعنی ما اجازه نداشتیم گوشیمون رو شارژ کنیم، فقط باید دوربینا رو شارژ می‌کردیم که دوربین به اندازه کافی شارژ داشته باشه، چون که بدترین اتفاق اینه که شارژ دوربینای یک تیم مثلا روز 8م تمام بشه. اون وقت سریالی که این همه آدم وقت گذاشته براش، این همه هزینه کرده، مثلا توی یکی از تیماش 2 روز آخر هیچ سکانسی ندارن و سریال نابود میشه. چه این سریال دیگه نمیشه پخش کرد که 2 روز آخر تکلیفش مشخص نیست و گوشی‌ها رو ما اصلا نمی‌زدیم توی شارژش رو بعد نگه می‌داشتیم. این دلیل اول. دلیل دوم این بود که ما تیم بتا و تیم آلفا قول داده بودیم که اصلا به گوشی نگاه نکنیم. خب فقط در مواقعی که مثلا گوشی رو در میاریم می‌خوایم یه ویدیو بگیریم ساعت رو نگاه می‌کردیم. مورد سوم، اکثر سکانسایی که داشتیم می‌گرفتیم یهویی بود. مثلا من همیشه گسمو تو دست من بود و داشتم راه می‌رفتم، یهو یه چیز میومد تو ذهنم، دوربین رو روشن می‌کردم فیلم می‌گرفتم. تو اون تایم نمیدونستم ساعت چنده، چون که قبلش نگاه به گوشی نکردم. نمیدونستم ساعت چنده، میگفتم بچه الان نمیدونم ساعت فکر کنم هولوش صبح، چه میدونم 8 9 صبح و ما داریم این کارو انجام میدیم.
اگه پارت بعدی رو هم ببینید سکانسایی هم هستن که بچه‌ها تو گوشیشون نگاه کردن و ساعتو گفتن و ما اینجا نه تصمیم گرفتیم که برای شما شو بازی کنیم، نه تصمیم گرفتیم که شما رو گول بزنیم ما گوشیمون اینجوریه ما ساعت اصلا ندیدیم ما نمیدونیم ساعت چنده. نه، دلیلش همینا بود که بهتون گفتم گهگاهی ساعتو دیدیم. برای ما ساعت مهم نبود، هر وقت غروب میشد دنبال پناهگاه بودیم، صبح بیدار میشدیم هم پناهگاه رو جمع می‌کردیم میرفتیم برای ادامه مسیر. یعنی ساعت اونجا زیاد ملاک نیست. خب کامنت بعدی به نظرم میشد کمی شلتر گرفت مسابقه رو مهران جان، چون که اینجوری چالش خیلی سخته و انرژی شرکت کننده ها میره و چالش هم دیگه جذابیتی نداره. چالش انسان امخال طبیعت چالش کمپ نیست، چالش بقاست. واسه همینه که ما سعی کردیم این چالش توی سخت‌ترین شرایط باشه. واقعا پارسال هم شما خودتون دیدید، مثلا پارسال 2 تا تیم بود که شب اول گیواب کردن و به نظر من جذابیت این سریال به همینه، چون که طبیعت بچه بازی نیست. گوشه میمونی، خیس میشی، شب سردت بشه، نمیتونی دیگه زندگی کنی، نمیتونی دیگه بقا بکنی. باید سخت باشه، به نظر من باید سخت باشه و جذابیتش هم به همینه. کامنت بعدی کاش که حداقل توی مسیر یه سری تجهیزات بیشتری و غذا براشون میذاشتن، چون که اینا با راه رفتن 100 کیلومتر در 10 روز نمیتونن وقت بذارن برای غذا. سناریو سریالو که من براتون توضیح دادم، جذابیت سریال هم دقیقاً همینه. یعنی دقیقاً شما یه وظیفه دارید، یه مسیر 100 کیلومتری رو باید توی 10 روز برید. حالا شما میتونید روز اول 20 کیلومتر برید، روز دوم 0 کیلومتر برید، بعد روز سوم دوباره 20 کیلومتر. یعنی روز دوم مثلا بذارید برای شکار، بذارید برای لوت کردن. همچین حرکتایی هم میشه زد، همچین کارهایی هم میشه کرد. و اینکه شرکت کننده چطوری توی مسیر باید غذا پیدا کنن دیگه یه چیزی که واقعا خود شرکت کننده وقتی که شرکت میکنه از روز اول بهش فکر میکنه تا روز دهم و همین باعث سختی چالش میشه و به نظر من همین چالش جذاب میکنه. اگه ما هر روز میخواستیم توی مسیر از قبل بریم غذا برای بچه‌ها بذاریم، یه چیزی که اصلا نشدنیه، بقا نمیشد، ولی چیزی که ما امسال ساختیم برتر از یک چالش معمولیه، یعنی جوری که خیلی از یوتیوبرها دارن بهش میگن مستند و به نظر من همین باعث میشه که این سریالی که ما ساختیم جذاب باشه و بهتون قول میدم که سال دیگه چالش زمین تا آسمون فرق خواهد داشت و ما خیلی از کامنتایی که شما برامون میذارید و گوش میدیم بهش، خیلی از ایده‌ای که شما میدید همون ایده رو اجرا میکنیم و ممنونم از حمایتایی که تا الان از من کردید. واقعا نمیدونم چطوری ازتون تشکر کنم. یادتون نره که همه کامنت ها رو میخونم. هنوز 7 روز از این چالش مونده، قراره که کلی اتفاقات بیفته، قراره که چند نفر آسیب ببینن، قراره که شکار بشه، کلی اتفاقات قراره بیفته. پس حتما تک به تک پارتا رو ببینید، برا من کامنت بذارید، همه کامنت ها رو میخونم. عشق منید، عشق بگرید و تا یه ویدیو دیگه، بای بای.